درود بینندگان عزیز، 8 دکبر برنامه خبری امروز است. با شما هستم شورتی رحمت الله و حالا توجه کنید به سرخط خبرهای امروز. در تاجیکستان معاش چقدر است؟ آیا به زندگی عادی میرسد؟ کمک سازمان ملل متحد و دولت شویسریا به تاجیکستان. زنانی اسیر افتاده تاجیک را از پناهگاه های سوریه به تاجیکستان می آرند. اگنتی آمار نزد پرزیدنت تاجیکستان مقدار معاش کارمندان دولتی را نشر کرد. گفته می شود که معاشی از همه پسترین را کارمندان کشاورزی و خواجگی جنگل می گیرند که 563 سومانی برابر به 49 دلار است. در این باره سامانه سپوتنیک از منبعش از اگنتی آمار اطلاع می دهد. همچنین گفته شده است که معاش بلندترین از کارمندان مالیه، بانک و سغورته بوده که حدود 3397 سومانی برابر به 300 دلار است. معاش کارمندان استخراج متال های قیمت بها و ساختمان 2400 سومانی بوده، بخش برق و آب 2300 سومانی را تشکیل می دهد. اگنتی آمار گفته است معاش میانه در ماه سپتامبر سال جاری در جمهوری 1426 سومانی را تشکیل داده است. مورد به یادآوری است که در تاجیکستان معاش حد اقل 400 سومانی یعنی 35 دلار گفته می شود. چند پیش خبرگزاری ها در مورد مزد مهنت در کشورهای آسیای مرکزی را نشر کرده بودند که تاجیکستان در بین آنها در زینه از همه پایین ترین قرار گرفت. آگاهانی امور نیز یکی از سبب های رواج یافتن کروپسیا را در کشور وابسته به معاش پستی کارمندان عنوان می کنند. از بس که معاششان به زندگی ناکفایت است، دست به فساد می زنند. اما در مورد معاش پرزیدنت کشور و سروزیر و دیگر مقام های بلندپایه چیزی گفته نمی شود. سیرویس پینهان کارشناسان میگویند معاش کارمندان سود و پراکوراتورا و ساختارهای قدرتی به آن اندازه که گفته می شود باور نکردنی است. چون خانه های با حشمت و ماشین های گرانبهای آنها را هیچگاه با پول معاش خریدن امکان ندارد. دادگاه شهر حصار محمورات آدینایف معاون رئیس حزب سوسیال دموکرات تاجیکستان را به 2 ماه حبس پیشکی محکوم کرده است. معاون رئیس حزب سوسیال دموکرات روز 5 دکبر از سوی پلیس در شهر دوشنبه بازداشت شد. مقامات او را به افباشی متهم میکنند، ولی بیشتر مردم بر این نظرند که او را برای فعالیت های سیاسیش بازداشت کردند. رحمت‌الله ظاهیروف رئیس حزب سوسیال دموکرات روز 7 دکبر در یک صحبت بر رادیو آزادی گفت آدینایف تا هنوز وکیل دفاع ندارد و جزئیات مرافع و رعایت شدن حقوق او به جامعه معلوم نیست. با گفته یک نماینده دادگاه شهر حصار، محمورات آدینایف را با طلب دادستانی به حبس پیشکی گرفتند و آدینایف دوام 2 ماه در جریان تفتیش پرونده اش در بازداشتگاه میماند و احتمالاً مهلت بازداشت او باز دراز کرده شود. دادستانی کلی تاجیکستان روز 5 دکبر در سامانه رسمی خود محمورات آدینایف را به افباشی متهم نموده، نسبت او با قسم 2 ماده 237 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده باز کرده است. از روی این اتهام به آدینایف تا 116,000 سومانی جریمه و یا تا 5 سال زندان تهدید میکند. در خبرنامه سامانه رسمی دادستانی کلی تاجیکستان چنین نوشته شده است. محمورات آدینایف روز 29 اکتبر همراه با سابق همسرش مهرنگار ریزایوا با بهانه آنکه کارمندان کمیسریت حربی غیرقانونی و به اساس پسر او آدینایف حاجی اکبر محمورادویچ را به خدمت حربی دعوت کردند، دیده و دانسته در مدت تخمینا 30-40 دقیقه ترتیبات جمعیتی را دغلانه ویران نموده، نسبت نمایندگان حاکمیت دولتی تهدید، زورآوری و سخنهای قبیح را روا دیده است. اما نزدیکان محمورات آدینایف میگویند آنها به خاطر زوراً به کمیسریت بردن حاجی اکبر آدینایف ناراضگی کردند. یادآور میشویم که تا روز بازداشت از آدینایف 2 هفته خبری نبود. حتی نزدیکانش در کجا قرار داشتن او را نمیدانستند و اظهاری بیخبری میکردند. روز 3 دکبر تلویزیون نستیش ورمه از قول رئیس حزب سوسیال دموکرات تاجیکستان خبر داد که آدینایف در آزادی است.
Одинаев зинда ва саломат аст. Муддати дароз ӯ бемор буд. Ҳаракат кардан наметавонист. Ҳоло ба ҳаракат даромад. Давоми ду ҳафта дар шабакаҳои иҷтимоӣ фарзияҳои гуногуни ғайб задани муовини раиси ҳизби социал-демократи Тоҷикистон пайдо шуда буд. Баъзе аз корбарон бар ин назар буданд, ки Маҳмурод Одинаев дар яке аз таҳхонаҳои шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар пойтахт нигоҳдорӣ мешавад ва раҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ин ҳамаро аз ҷомеа пинҳон медорад. این در حال است که امروز کمیته شهروندی نجات گروگانها و زندانیان سیاسی تاجیک سازمانی مستقر در اروپا طبق بیانیه‌اش از مقامات تاجیکستان خواسته است که محمود آدینایف را که یکی دیگر از قربانی های سرکوب های سیاسی به شمار می رود فوراً آزاد کنند. ما طلب میکنیم شخصی غیرقانونی حبس شده فوراً باید با ادوکات تامین کرده شود. ما طلب میکنیم آدینایف مجروح فوراً به بیمارخانه شهروندی انتقال داده شود. از همه سازمان های دفاع از حقوق بشر و نیز شهروندان دعوت مینماییم که طلب های ما را فعالانه دستگیری کنند و همبستگی خود را با محمود آدینایف اعلان کنند. محمود آدینایف پیشتر به حمایت از حقوق زندانیان مشغول بود و چند سالی اخیر همچون معاون رئیس حزب سوسیال دموکرات فعالیت داشت. او وقتای اخیر از فشار مقامات علیه خود و خانواده اش بسیار می گفت. بنا به اطلاع رادیوی آزادی، زنان و کودکان تاجیک را از سوریه به تاجیکستان می آورند. این زنان و کودکان در پناهگاه های زیر نظارت رزمندگان کرد نگاهداری می شوند. مقامات تاجیک برای برگردانیدن 7 زن و 20 کودک تاجیک با مقامات کرد گفتگو دارند. طبق اطلاع نشر گردیده گفته می شود سفارت تاجیکستان در کویت راههای بازگردانیدن زنان و کودکان را با مقامات کرد بررسی کرده اند. نماینده سفارت تاجیکستان در کویت گفته است که 8 دکبر به پناهگاه دیگر موسوم به الحول برای نامنویس کردن شهروندان تاجیکستان خواهند رفت. در پناهگاه الحول زنان و کودکان زیاده نگهداری می شوند که تعداد آنها را در عموم بیشتر از 400 نفر می گویند. دیپلمات تاجیک گفت با مقامات کرد که اردوگاه ها را زیر نظر دارند ملاقات کرده اند و آنها وعده دادند که برای برگردانیدن شهروندان تاجیکستان کمک می رسانند. همچنین روزی 7 دکبر یک زن تاجیک از اردوگاه راج به رادیوی آزادی گفته است که 3 سال باز در این پناهگاه است و باری اول با مقامات تاجیک از نزدیک صحبت کرد. آن زن ابراز داشته است که شوهرش را در جنگ کشته اند و خودش به نیروهای کرد تسلیم شده، حالا با یک فرزندش در اردوگاه راج زندگی میکنند. روزی 5 دکبر سال روان باشد، وزارت امور خارجه تاجیکستان خبر داده بود که در ملاقات با نمایندگان صلیب سرخ و فیصل المقداد، وزیر کارهای خارجه و مهاجرین سوریه، سفیر تاجیکستان زبیدالله زبیدزاده، مسئله برگردانیدن شهروندان تاجیکستان از اردوگاه الحول را بررسی کرده است. بنا به اطلاع نشر گردیده در اردوگاه الحول و الحسکه سوریه زیاده از 500 زن و کودک تاجیک نگهداری می شوند. این زنان و کودکان تاجیک پس از شکست گروه بنام دولت اسلامی سالهای 2017-2018 به دست رزمندگان کرد اسیر افتادند و حالا در اردوگاه های زیر نظری سازمان ملل متحد در چند شهری سوریه نگهداری می شوند. طبق آمارهای اخیر تا ماه اکتبر سال روان در عموم در خود پناهگاه الحول حدود 40,000 زن و کودک دایشیان از 53 دولت دنیا نگهداری می شوند. بعضی دولت ها شهروندان خود را به وطنهایشان برگردانیدند و بعضی دیگر چندان مایل نیستند که آنها را برگردانند چون از آیندهشان احساسی خطر می کنند. صندوق حمایت از کودکان سازمان ملل متحد و دولت شویتسریا به وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی تاجیکستان 50,000 دلار تجهیزات پزشکی برای مقابله با کرونا ویروس کمک ارسال کردند. بنا به اطلاع خبرگزاری فارس بخشی عمده این کمک های بشر دوستانه شامل 6840 دانه لباس محافظتی، 10,000 جفت دستپوش بهداشتی، 3900 عدد نقاب طبی، 200 جفت چکمه ضد آب و محلول های تمیز کننده بوده است. همچنین در ادامه گفته شده است که نماینده سازمان ملل متحد در دوشنبه در یک بیانیه اعلام کرده است که برای بلند برداشتن سطح فهمش شهروندان تاجیکستان از خطر کرونا ویروس مواد تبلیغاتی بیشتر در بین جامعه منتشر کرده می شود.
این باری اول نیست که کشورها و سازمانهای خارجی به تاجیکستان به خاطر مبارزه با کرونا ویروس کمک میرسانند. از آغاز خروج کرونا ویروس چندین کشورها از جمله آلمان، آمریکا، روسیه، ترکیه، چین و ازبکستان و دیگر کشورها کمک کردند. در شهر خوجند به مرکزهای دلخوشی دیسکا کلوبها دیگر باره اجازه فعالیت دادند. رهبری مرکز نظارت دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی خوجند تهمینه عثمانوا به آسیا پلیس گفته است در صورت رعایت نشدن طلبات آنها دیگر باره در دیسکو کلوب ها را میبندند. اجازه مرکزهای دلخوشی در حال است که یک ماه قبل مقامات به گفته خودشان این مکان ها را بسته بودند، ولی یک تحقیقات رادیوی آزادی آشکار کرده بود که در برابر منع کردن مرکزهای دلخوشی آنها فعالیت دارند. دوم باره کشاده شوی مرکزهای دلخوشی در شهر خوجند در حال است که تا به حال چند مرتبه مسئولان مسجد و عبادتگاه ها به مقامات مراجعه کردند که به نمازخوانی دست جمعی مردم اجازه داده شود، ولی تا امروز در این مسجدها بسته باقی میماند. این در حال است که به گفته کارشناسان مرکزهای دلخوشی یکی از عاملهای رواج کرونا ویروس دانسته می شوند که بیشتر کشورهای جهان فعالیت این مرکزها را موقتا باز داشتند. به گفته تهمینه عثمانوا حالا وضع اپیدمیولوژی در خوجند نسبتا اداره شونده بوده است و سرایت یابی به بیماری های التهابی شش و کرونا ویروس به مراتب کم گردیده است. ایالات متحده آمریکا در یک گزارش نوبتی خود درباره آزادی های مذهبی تاجیکستان را بار دیگر در رویخط کشورهای نقض کننده آزادی های دینی و مذهبی وارد کرده است. در برابر تاجیکستان نیز دولت های ایران، چین، کره شمالی، میانمار، نیجریه، پاکستان، عربستان سعودی، ترکمنستان و اریتریه به رویخط کشورهای شامل شدند که به گفته واشنگتن به طور پیوسته آزادی های مذهبی را پایمال میکنند. همزمان ایالات متحده آمریکا، روسیه، کوبا، نیکاراگوا و جمهوری متحده قمر را نیز به رویخط توجه مخصوص شامل کرد. ایالات متحده ادعا دارد که مقامات این دولت ها در قلمرو خود به نقض جدی آزادی های مذهبی راه داده اند یا خود در این کار دست دارند. در این باره روز دوشنبه 7 دکبر سال روان وزیر خارجه ایالات متحده آمریکا مایک پامپئو گزارش داده است. حالا ادامه موضوع از جانب همکارم. دپارتمنت دولتی آمریکا در اساس قانون آمریکایی آزادی دین از سال 1998 پیوسته چنین گزارش‌ها را آماده می‌کند. طبق مقررات آن، وزارت کارهای خارجه آمریکا گزارش سالانه درباره آزادی دین در جهان را تهیه می‌کند. بر اساس خلاصه‌های در این سند آورده شده، کاتب دولتی ایالات متحده آمریکا می‌تواند توصیه‌ها برای شامل کردن بعضی کشورها و تشکلات‌ها بر روی خط سیاهی پایمال کنندگان آزادی‌های دینی ارائه کند و یا اوامر ضد آنها تهیه نماید. دپارتمنت دولتی ماه یونی سال جاری چنین یک گزارش دیگر را نیز نشر کرده بود که تاجیکستان در آن گزارش در گروه دولت های پایمال کنندگان حقوقی آزادی های مذهبی شامل بود. اگرچه بعضی دولت ها بعد از این گزارش واکنش نشان دادند، اما تا حال وزارت کارهای خارجه تاجیکستان واکنش نکرده است. تاجیکستان در خط 10 کشور پایمال کنندگان آزادی های دینی مثل کشورهای چین و بیرما و ترکمنستان از سال 2016 شامل است. گفته می شود در نتیجه پایمال کنی حقوق های دینی دائمی ادامه داشته و طاقت ناپذیر این کشورها باعث نگرانی جدی دپارتمنت دولتی می باشند. در گزارش آمده که سودان و ازبکستان بر اساس پیشروی نظر رس و مشخصی حکومت هایشان دوامی سال اخیر از روی خط پایمال کنندگان حقوق های دینی خارج شدند. دپارتمنت دولتی آمریکا را به اصلاحات جسورانه قانون ها و عملکرد این دو کشور دانسته و همچون نمونه عبرت برای دیگر ملت ها معرفی کرده است. در این گزارش گفته می شود که ایالات متحده من بعد نیز برای خاتمه دادن به بدرفتاری و تعقیب با سبب های مذهبی در سراسر جهان تلاش می ورزد و کوشش به خرج می دهد که هر یک انسان در همه جا و همه وقت به باور و اعتقاد خود آزادانه زندگی کند. در گزارش امسال آزادی های دینی دپارتمنت دولتی آمریکا تاکید می شود که محدودیت های آزادی های دینی در تاجیکستان از نظارت ریش مردان و هم لباس پوشی زنان نابالغان شروع می شود. کمیسیون ایالات متحده آمریکا آید به آزادی های دینی مهمه سال 2019 با نشر گزارش سالانه درباره آزادی های مذهبی گفته بود که در تاجیکستان مقامات سال 2018 همه جانبه اعتقاد و باوری های مردم را نظارت می کردند، از جمله مراسم های توی و جنازه را محدود کرده برای ریش گذاشتن و حجاب پوشی محدودیت ها جاری نمودند. تحصیلات عالی اسلامی تقریبا با
برهم خورد و تغییرات به قانون دین از سال 2009 باعث بسته شدن بیشتر از 200 مسجد در دوام دو سال اخیر گردید. زیر پرده مبارزه با افراطگرایی دینی، حکومت به شکنجه اعضای سابق حزب نهضت اسلامی ادامه داد. اعضای سابق قطاری حزب را به سالهای طولانی زندان محکوم کرد و استرداد رهبران آن را از خارج درخواست میکند. بر اساس مقررات ایالات متحده، حکومت کشور میتواند به ضد کشورها تحریمات اعلام کند، ولی پیشتر رسما گفته بود که با نظر داشت اهمیت زیادی تاجیکستان برای منافع ملی ایالات متحده از آن کار خودداری میکند. در همین حال اتحادیه اروپا نظام تحریمات شخصی را برای نقض حقوق انسان تصدیق کرد که طبق آن جاری کردن تحریم‌های شخصی علیه گناهکاران نقض جدی حقوق انسان در سراسر جهان امکان فراهم می‌آورد. در همین حال اتحادیه اروپا نظام تحریمات شخصی را برای نقض حقوق انسان تصدیق کرد که طبق آن جاری کردن تحریم‌های شخصی علیه گناهکاران نقض جدی حقوق انسان در سراسر جهان امکان فراهم می‌آورد. کارشناسان سند قبول کرده اتحادیه اروپا را یک چیز شبیه به سند ماگنیتسکی می‌گویند. این سند روز دوشنبه 7 دکبر از جانب وزیران کارهای خارجی اتحادیه اروپا زیر عنوان برنامه اقدام اتحادیه اروپا برای حقوق انسان و دموکراسی تصدیق شد. نظام نوی تحریم‌ها می‌تواند در حالت‌های شکنجه، بردهداری، خشونت جنسی استفاده برده شود. عاملان چنین کردارها با منع ورود به اتحادیه اروپا و منجمد کردن دارایی‌هایشان در اروپا مجازات خواهند شد. چارچوب مجازات مرتکبان نقض حقوق بشر جهانی بوده، شخصان واقعی و شخصان گناهکاری که در ویرانکنی جدی حقوق انسان مقصر دانسته می‌شوند امکان دارد مورد تعقیب و مجازات قرار بگیرند، نابسته از آنکه در کجا قرار داشته باشند. نظام نوی تحریمات اتحادیه اروپا برای 3 سال معرفی شد و می‌تواند تمدید شود. سند درباره نظام نوی تحریم‌ها در مجله رسمی اتحادیه اروپا نشر شده است. در آن قید می شود که اقدامات محدود کننده روز بعد از نشر، یعنی 8 دکبر، مورد عمل قرار می گیرد. روی خط افرادی که تحت این تحریم ها قرار می گیرند در زمینه این سند آورده می شود و حالا آن خالی است. مخالفان تبعیدی از تاجیکستان از این اقدام استقبال کردند. علیم شیرزمانوف، معاون رئیس پیمان ملی تاجیکستان، در صحبت با ازدو تی وی گفت که پیمان ملی تاجیکستان کوشش خواهد کرد تا نقض کنندگان حقوق بشر از تاجیکستان را در این روی خط وارد کنند. اینجا برنامه خبری امروز به پایان رسید. خبر و گزارش های بیشتر را می توانید در سامانه azda.tv مطالعه کنید. اگر مطلب و پیشنهاد یا عکس و نوار دارید با ما، طریق پشت الکترونی، تلگرام، واتساپ، وایبر و ایمو به رقم زیر بفرستید. تگمچه لایک را پخش کنید و پیوند ویدیو را به دیگران بفرستید. خیر تا برنامه های بعدی. خدا نگهدار.